یالا پول گوشی تو بهم بده وگرنه شلیک میکنم. گوشی پیشم نیست. آره داداش، این راست میگه. گوشیشو فروخت، با اونو مواد غذایی خرید. مواد غذاییشو بردار. نمیذارم اینا رو ببری. دستمو ول کن. تو ول کن. گفتم دستمو ول کن وگرنه شلیک میکنم. شلیک کن. به چی نگاه میکنی؟ به شلیک کن. شلیک کن. داداش تو حالت خوبه؟